ما با همه کمبودی هایی که داریم یک ملت هستیم. من نمیخواهم که ملت من باوری نکند که یک روز ما پیشرفت میکنیم. من نمیخواهم که مردم ما باوری را گم بکنند که یک روز مردم دیگر، مردم بیگانه پاسپورت تاجیکی داشتن را میخواهند. من نمیخواهم که مردم من ناامید باشند، چون ملت عزیز، ناامیدی میتواند که ما و شما را از بین ببرد. من باوری دارم که ما اگر روز تا روز بیدار بشویم، ملت ما آباد خواهد شد، چون که ما و شما نیاز به پیشرفت داریم. ملت عزیزم، با همه کمبودی هایی که ما در زندگی داشتیم و داریم، نباید که سری ما خم بشود. دوستی عزیز، اگر امروز مثل گذشته سری خود را خم بکنیم و صحبت نکنیم، شاید که آینده فرزندان ما و شما همیشه در غربستان بماند، چون که این ملت نباید به غربستان تبدیل بشود. این ملت خانه خود را دارد. این خانه برای هر یک تاجیک ساخته شده است. این خانه را نامش تاجیکستان می باشد. تاجیکستان این سرزمین هر یک تاجیک است. ما نباید بگذاریم که ملت ما به پستی برود. امروز اگر فرهنگ ما از بین رفته است، امروز اگر علم ما از بین رفته است، این معنای آن را ندارد که ما و شما باید که ناامید باشیم. ما و شما باید حرکت بکنیم، چون که حرکت و پیشرفت این ملت در دست هر یک تاجیک است. فرزندی عزیز، برادری عزیز، مادری عزیزی که این نوار را تماشا دارید، سلام بر تو. سلام و درود بر تو و بر فرزندان تو. سلام و درود بر تو که امروز هدایت یافتی، که امروز خواستی که این ویدیوهای فرزند ملت را به خاطر پیشرفت ملت تماشا بکنیم. ما و شما با یک جایگی می توانیم که باعث پیشرفت این ملت بشویم. دوستان عزیز، پدران، مادران، باز هم شما را درود می گویم، چون که شما بهترین هستید. من باوری ندارم که ملت من ملتی پست است. نه، ملت من ملتی پست نیست. دشمنان این ملت میخواهند که این ملت را پست نشان بدهند. خائنین این ملت، خائنین داخلی و خارجی میخواهند که این ملت را پست نشان بدهند. اما من همچون نفری تحریکگر که باوری دارم به پیشرفت ملتم، همیشه میگویم فرزند ملت، ناامید مباش. هر یک نفری که باز هم میگویم این نوار را تماشا دارد، باید بداند که او امیدی رفته این ملت است. فرزندی ملت، فراموش نکن که خانه تو باید آباد شود. خداحافظ.